Yeah. Haha. بتلو تو این شهر خسته هر کی اسمی داره، اما اسم تتلو یه لرزه پنهون میاره. میگن صداش تیزه، میگن حرفاش سنگه، ولی من دیدم که چطور از دل شب نور میجنگه. منم وسط این کوچه ها با یه دفتر پر خط مینویسم تتلو از زخمایی که میذاره وقت رفت. میگن دیوونه است، میگن تنده، میگن تلخه، ولی من دیدم که چطور حرفاش میچسبه به حلقه. تتلو یعنی بغض، یعنی فریاد بی صدا، اتفاقی. تتلو یعنی درد، یعنی راه بی پایان، یعنی کسی که هنوز میخواد وایسه با ایمان. منم می نویسم ازش، نه برای اسم و شهرت، برای اون لحظه هایی که می جنگه با ظلمت. اگه یه روزی برسه که این شهر آروم بشه، اسم تتلو هنوز تو گوش مردم میکشه. این شعر مال امشبه، مال این شبای سنگین. تتلو یه نماده از یه نسل پر غمگین. اینجا ته خط زیر فشار سنگین آینه است که شروع شد این بازی، کی خطو عوض کرده. هرچی دویدم، هرچی فریاد زدم تو این قفس، صدام نمیرسه به گوش اون که باید بشه. بس این آتمامی که منم زخمه رو پیشونی، من نمیخوام دیگه لب بزنم به هرچی که سمی. بگو به آقا این پسر یه روزی میفهمی، مرد بودن یعنی زمین نخوردن، یعنی نبخشیدن. فهمیدم اشتباه کردم زیر نور شمع خاموش. این بیت مثل مشت سنگینه میمونه رو دوش. ببین این ریتم و ضربانه یه قلب بیدار، این هیپ هاپ هیتینگ منه واسه یه آقا. صدا میاد از اونجا که دیواره ها بلندن. اینجا مردونگی یعنی بخشیدن، یه سر به در بندن. ببخش من آقا، ببخش این دل پر دودو، بکش بیرون از این باطلاق این شب کورو. سیستم فاسده آره، اما مرد واقعی کیه؟ اون که ساخت یا اونی که شکست و زال زد به سایش کیه؟ منم همون تتلوی دیروز با یه میکروفون تازه. میدونم چقدر دلم میخواد یه روزی بشه یه فاز تازه، که بگم دیگه بر نمیگردم به عقب. اما تا وقتش نیاد این قصه میمونه پر از تب. میخوام مثل خودت باشم، رهبر تو قلب مردم، نه یه زندانی ابد تو قفسه.